روز دوم غذارسانی به حیوانات. دوستانی که کامنت گذاشتن ازشون خیلی ممنونم، چون باعث شد که من پوست مرغ دیگه ندم به حیوونا و بفهمم که واقعا 70% پوست مرغ چربیه و این سری مرغ کامل براشون بدون استخون کردم. ممنون حمایت میکنیم. آخرش خب خدا رو شکر غذای شما مهیاست. چقدر آشغال.